سلام بچه، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. تو این قسمت هم ما باز ترکینگ رو داریم و جلوه های ویژه. من از اینجا اینو من درست کنم بذارم روی 2997 مطابق با فوتیجم و این رزولوشنش روی 1080. میرم توی تب موشن و از اینجا روی اوپن میزنم و ویدیوم رو انتخاب میکنم. خب اول از همه من از نوار تایملاین کل فریمامو از اینجا ست میکنم. 1023 فریم اینجا برای من تعیین کرده و پرفرش هم اینجا میزنم برای اینکه سرعت رندر بهتری رو داشته باشیم. و همونطور که میبینید ما اینجا یه حرکت رو به جلو داریم. خب و من برمیگردم از همون فریم اولم شروع میکنم و روی دیتیک فیچرز اینجا میزنم. مقدارشو زیاد میکنم، مثلا مارجین میزنم روی 32، ترشولد رو میزنم روی این مقدار و 64. تعداد نقاط ترک هم میخوام بیشتر باشه تا یه ترک خیلی دقیق تری داشته باشه. دیگه نورمال زمین اینجا میذارم، نیازی نیست حالا بذارم روی لوکیشن، روتیشن و اسکیل، چون ما حرکت خاصی اینجا نداریم. با همین اصلا تستش میکنم و ترک رو میزنم. خب ببینیم که از توی نوار تایملاین ببینید اونجایی که این دامنه خیلی بلندتری داره اونا باید حذف بشه. مثلا یه سری جاها هست ماشین رو برای من نقاط ترکش رو گرفته که اصلا خوب نیست. من یه نقطه فیکس رو میخوام. خب اینه که جابجا میشه باید این نواحی برای من حذف بشه. از همینجا من میتونم دستی حذفش کنم یا از قسمت سالو و کلین آپ از اینجا من میتونم حذفش کنم. من روی این نقاط میزنم و از نوار تایملاین هم حذفش میکنم. یکی هم فکر میکنم این باشه، اینم حذف بشه. الان یه نوار خیلی تمیز برای من مونده. بذارید من ای رو از روی کیبوردم بزنم که این هنوز کلی میبینید نقاط اینجا مونده. یه چیزی هم که اینجا داریم، من الان اینم الان دیدم، کلیش زدم روی این نقطه میزنم و اینجا رو هم حذف میکنم و این یکی، اینا به درد من نمیخوره. میرم جلوتر و اگه ببینم باز نقطه‌ای داره حرکت میکنه اون نقطه رو هم حذف میکنم. از اینجا من ای رو از روی کیبورد میزنم کلش انتخاب بشه. با اینجا من کاری ندارم، میرم تب سال و استاتیک رو میزنم، فوکال لنت و اینا، و باید واسش دوربین تعیین کنم. روی سال کامera موشن میزنم. خب دوربینم برای من اوکی شد. الان من میام پایین و ست اپ ترکینگ سین رو از اینجا میزنم و همونطور که میبینید این بالا برای من دوربین رو ساخته. حالا باید تنها کاری که کنم براش زمین رو تعیین کنم. خب میتونم برگردم از این قسمت، بذار ببینیم. میتونم این نقطه، باید حداقل 3 تا نقطه رو انتخاب کنم. این نقطه یا نه این و این نقطه و این یکی. روی فلور میزنم و اینجا برای من زمین رو تشخیص میده. و ست اورجین هم میتونم یکی از نقاط رو بزنم و از اینجا ست اورجین رو بزنم. خب برگردم توی تب اصلی. من از اینجا روی کامera میام پایین و اپاسیتیش رو زیاد کنم تا این ناحیه شفافتر باشه. ببینید میرم جلو، این کیوبی که با این پلنی که اینجا قرار داره میبینید قشنگ روی همون نقطه فیکس شده. من یه آموزش ضبط کردم که توی اون ویدیو خیلی دقیق تر توضیح دادم برای ترکینگ بلندر. لینکش رو میذارم توی قسمت دیسکریپشن، حتما اول اون رو ببینید. اگه تازه کانال من رو دارید نگاه میکنید و ویدیوی منو، اول اون رو ببینید بعد این ویدیو رو ترجیحاً نگاه کنید. خب اون نقطه فیکس شده و الان من این کیوب و پلن رو میتونم اینجا حذف کنم چون نیازی بهش ندارم. میخوام مدل سه‌بعدی رو به بلندر اضافه کنم. از قسمت فایل، ایمپورت و هر پسوندی که داره، فرمتی که داره، مثلا برای من FBX هست، روی این میزنم و مدل رو وارد میکنم. اگر هم مدل سه‌بعدیتون خروجی که گرفتید یا دانلود کرد از سایت ها بلندر بودش، کافیه اینو درگ اند دراپ کنید این قسمت و اپند رو از اینجا بزنید، میاد پایین و
قسمت آبجکت و روی مدل کلیک میکنید و در نهایت وارد بلندر میکنید. اینجا الان این مدل من وارد شد، ببینید این روی این نقطه قرار داره و شما از اینجا این دوربین من هستش، میتونید فاصله‌اش رو با این تنظیم کنید. ببین مثلا من اینو کوچیکش میکنم و اینو میچرخونمش اینجا، میتونم اینو بذارم روی لوکال تا به این صورت نزدیکش کنم به دوربین خودم. از نامپد 0 رو از روی کیبورد میذارم و از اینجا میتونم ببینمش. این مدلی که من دانلود کردم یه مدل آماده بود، فقط اینکه تنظیمات، ببینید من از اینجا تنظیماتش رو فعال کنم، این قسمت لامپ ایناش تنظیم نبود، خودم رفتم و یه سری جاهاشو بهش متریال نور دادم و خودم اوکیش کردم. مثلا شما میخواید این قسمت یه سری قسمت هاشو بهش متریال بدید، کافیه که از اینجا مثلا چند تا نواحی رو انتخاب کنید. مثلا من میخوام به این قسمت نور بدم، خب بهش لامپ اضافه کنم، مثلا من این قسمت رو انتخاب میکنم و از اینجا نامپد پی رو از روی کیبورد میذارم و مثلا روی سلکشن یا متریال میذارم و این قسمت برای من جدا میشه و همونطور که میبینید اینجا حالا نامش انجینه، این قسمت به من اضافه میشه. من از حالت ادیت پاد خارج میشم و این قسمت رو من آلت پی رو از روی کیبورد میذارم و کلر پرنت میکنم. میتونم اینجا تمام متریالاشو از اینجا حذف کنم هرچی داره و یه نیو متریال جدید بهش بدم. از این قسمت میذارمش روی امیشن. ببینید اینجا هرچی مقدار این بیشتر باشه اون روشناییش هم بیشتر میشه. ببینید من توی این قسمت که مثل پایینی بود اینجا بود براش لامپ گذاشتم، میتونم برای تک تک قسمت هاش کافی که وارد ادیت مود بشم و اون نواحی رو انتخاب کنم. برای قسمت های بالایی و پایینش هم من همین کار رو انجام دادم و بهش لامپ اضافه کردم. خب اما کجا بودیم؟ من داشتم اینو تنظیم میکردم. خب من اولا که اینو بذارم روی سایکل، من با ایوی کار ندارم. خب همونطوری که میبینید الان ما پریویویی از صحنمون رو نداریم. یعنی چی؟ ببینید من الان این بک‌گراندمو میخوام دیگه، اون فوتیجی که باش فیلم گرفتمو میخوام، ولی وارد حالت رندر که میشم این برای من نشونش نمیده. قبلا هم بهتون گفتم که از قسمت تنظیمات رندر قسمت فیلم میاد پایین و این تیک ترانسپرنت رو میزنید، ترانسپرنت گلاس رو هم برای جایی که شیشه‌ای هست میزنید. این رو که بزنید این براتون اوکی میشه. خب من از این شیفتی رو میذارم و یه کپی ازش میگیرم. این رو بذارید من اینم روی قسمت از اینجا هم ببینم. اینو من میفرستمش جلو بیاد بالا و به چرخ نزدیک برج باشه برای این طرف و یه خورم میتونم بزرگش کنم. دوباره شیفتی یه کپی دیگه ازش میگیرم و اینم میذارم میچرخونمش این بر این قسمت قرار داشته باشه. و الان میمونه نور پردازی. ما الان نور درستی نداریم مطابق با فوتیج توی صحنه، باید نور پردازی این آبجکت ها هم اوکی کنه. من میام چیکار میکنم از این قسمت به جای اینکه حالا یه HDRI هم بیارم، از قسمت کالر ببینید این قسمت ها ورد کالر و میام پایین. ببینید من مثلا توی ویدیوهای قبلی خیلی دیدید که من environment تکسچر میارم و یه دونه HDRI به صحنه اضافه میکنم. اینجا من میام پایین و این سری از اسکای تکسچر استفاده میکنم. خب خودش این نور خیلی طبیعی به محیط میده، فقط اینکه ما باید تنظیمش کنیم. اینجا هم تنظیماتش هستش که سایز خورشید و مقدار شدتش و اون جایگاهش که در کجای آسمون باید قرار بگیره و یه سری تنظیمات دیگه مربوط میشه به اتمسفر و اون میزان گرد و خاک و اون رنگی که مثلا توی غروب و شب نشون داده میشه و اینجا هم که شدت کلی درجه نور خورشید هست. خب برای اینکه من ببینم الان خورشید دقیقاً کجا قرار داره، من میام این قسمت و موقتا از اینجا تیکه ترانسپرنت رو برمیدارم تا ببینم که خورشید کجا قرار داره. الان این سمت، خب ما خورشیدمون از سمت راست داره میزنه، راست به چپه و پس من میام اینجا. ببینید با مقادیری مثل سان ابلیشن و سان روتیشن میتونید اون جای خورشید رو تغییر بدید. مثلا من توی قسمت سان روتیشن اگه اینو تغییر شده میبینید خورشید میچرخه و میره به اون سمت.
اون سمتی که من میخوام فکر میکنم درست بشه. این وره از این طرف میتابه و فقط اینکه شدتش رو هم باید کم کنم اینجا. خب حالا من میرم اینجا دوباره تیکه ترانسپرنت رو میذارم که مطابق با ویدیو باید تنظیمش کنم. همونطور که میبینید بازم شدتش زیاد هست، پس من از اینجا میتونم باز کمترش کنم. ببینید مثلا اون قسمت ایدی که اینجا قرار داره اینه که برم بالا، این میزان رنگ زردیش رو هم بالا میبره. خب من نگاه میکنم به این ساختمون میبینم که رنگ این نور تابش خورشیدی که زده به اینجا اون درجه کلوینش مثلا در چه حده. ببینید خیلی پایین هم نمیتونه باشه و یه چیز بین 2-3 هزار تا اوکی هست. توی ویدیوی اولی که من بهتون نشون دادم من این دوتا سفینه هایی که دورترم و نزدیک به برج هستن باید یه حالت مه‌آلود داشته باشه. من این دوتا رو جدا رندر گرفتم و اینی که اینجا هست نزدیک دوربین هست و از کنار دوربین رد میشه و یه انیمیشن هم داره جدا رندر گرفتم. خب برای اینکه من قراره دو تا لایه ببرم توی افتر افکت و اون لایه‌ای که عقب‌تر هست و دورتر هست با کمک همون افتر افکت که توش کامپوزیت رو انجام میدم این قسمت رو مه‌آلود میکنم. با یه سری ترفندها میتونید بهش افکت اضافه کنید توی افتر افکت اگه کار کرده باشید و حتی اون درجه اوپاسیتیش رو هم میارید پایین و این قسمت اگه دقت کنید ببینید هرچی شما دورتر میشید اون آلودگی و مه‌آلود و گرد و غبار بیشتر میشه. پس الان این شدت کنسترانتش بالاست و نباید اینطوری باشه و این قسمت اصلا باید کم رنگ تر باشه. ببینید مطابق با ویدیویی که اینجا وجود داره میتونید ببرید توی افتر افکت و این کار رو انجام بدید. خب من اول انیمیشن این سفینه‌ای که اینجا وجود داره رو انجام بدم. ببینید دو تا راه دارید، یکی اینکه به صورت دستی به این کی فریم اضافه کنید. مثلا این قسمت من بهش یک کی فریم میدم و جلوتر این رو میکشونمش جلو و مثلا پلی رو که بزنم این حرکتش رو انجام میده. خب یا میتونید این کار رو انجام بدید و یا اینکه اگه میخواد یه خورده دقیق تر باشه اون حرکت چرخش و ایناش من الان میتونم یه روش دیگه هم بهتون میگم. خب من اینو میارم به سمت پشت دوربین اینجا کنار دوربین وارد نمای تاپ میشم و شیفت رو میزنم و از قسمت کرو یه دونه پت میارم. این اینجاست، اینو من میارمش دقیقا این قسمت و میچرخونمش میارم پایین وارد ادیت مود میشم. ببینید این رو شما باید مسیرش رو ترسیم کنید. مثلا من اینو جی رو میزنم انتهاش مثلا بشه اینجا فرقی نمیکنه و از اینجا هم ببینید این مسیر اصلی اینا این خط مشکی که اینجا میبینید اینو من یه خورده بکشونمش اینور و با بقیه نقاط هر چقدر خب این ساب دیفالتش هم بیشتر باشه اون حرکته میتونه نرمتر هم باشه. یه مسیری رو شما براش تعیین میکنید. ببینید مثلا این خط کرو من هست، خب میتونه به سمت بالا هم باشه و من اینو یه خورده مثلا ببرمش بالاتر. بعدش باید چیکار کنید؟ ببینید من روی همین آبجکت میزنم و از بخش کنسترینت ها و میام این قسمت فالو پث روی این میزنم تارگت هم انتخاب کنم. ببینید تارگت میشه این. فقط اینکه تنظیم نیست و بعد تنظیم میشه و همونطور که میبینید الان من این مدل من اینقدر فاصله گرفته. خب من اینو نزدیک مبدأش میکنم اون خطی که میخوام شروع انیمیشن روش انجام بشه میبرمش جلو میچرخونمش و نمای بالا از تمامی جهت ها میتونید تنظیمش کنید و با این مقادیری که اینجا هست مثلا همین آفستی که اینجا قرار داره با جلو عقب کردنش میتونید این کار انجام میده. فقط این که میبینید این دقیقاً روی اون محوره خب نمیچرخه به خاطر این هستش که شما باید تیکه فیکسد پوزیشن و ریدیوس و فالو کرو رو از اینجا بزنید تنظیمش کنید دقیقاً روی چه محوری قرار داره و الان من اینو مثلا گذاشتم روی X و Z. ببین من اینو یه روتیت بهش میدم و این یه خورده جلوش به این سمت باشه و اگه از اینجا آفست فاکتور که بزنم میبینید این خودش هم میچرخه و دقیقاً مطابق با
خطی که ترسیم شده میره جلو. خب برای انیمیتش چی کافیه؟ همینجا یک کی فریم مثلا ببینید من روی فریم 100 یک کی فریم به اینجا بهش میدم و مثلا روی 150 که میره جلو دوباره یک کی فریم دیگه بهش میدم و پلی میزنم و این میره جلو. خب سرعتش خیلی زیاده، میتونم این رو بیشتر کنم، یه خورده سرعتش کمتر باشه و از جلوی دوربینم هم میره و در نهایت میچرخه و از کادر خارج میشه. از اینجا من ببینم توی رنده به این شکل. خب یه نکته‌ای که هست ببینید توی رندر سایکل قسمت‌هایی که بهش لامپ اضافه می‌کنید حالت بلوم یا درخشندگی نداره، اون فقط توی رندر ایوی هستش که ما اینجا این می‌بینید شدت درخشندگی رو داریم. توی سایکل شما وقتی روی رندرتون رو روی سایکل قرار میدید از قسمت کامپوزیتینگ اینجا باید تنظیمش کنید و براش تعریف کنید توی قسمت نودها. من راجع به همین نودایی که توی کامپوزیت میخوایم خروجی بگیریم برای کار VFX قبلا توی ویدیوی قبلی بهتون کامل توضیح دادم، میتونید ببینید. یه لحظه من از اینجا این رو بذارمش روی 16 و یه رندر ایمیج بگیرم. ببینید الان من یه رندر خالی گرفتم، موشن بلور هم داره، یعنی وقتی یه انیمیشن حرکت داره این قسمت برای ما نواحیش تار میشه. الان من میخوام به اینجا درخشندگی اضافه کنم به قسمت های لامپش، اینجایی که چراغ داره درخشندگی باید اضافه بشه. ببینید ما توی قسمت نودها یه دونه رندر لیر داریم که بک‌گراند دونه، یعنی میخوایم که اگه به صورت آلفا باشه پشتش به صورت آلفا هستش که بک‌گراند حساب میشه. یه دونه فورگرانده که اگه دقت کنید من زوم کنم اینجا همون مدلای سه‌بعدیمون اینجا قرار داره و یه قسمت هم که مووی کلیپ مربوط میشه به همون فوتیج ویدیویی که شما میارید و وارد افتر افکت میکنید، میگم چیز بلندر میکنید که عملیات ترکینگ رو روش انجام میدید. خب که به وسیله همین نوت ها هم به کامپوزیت و در نهایت این ویوری که اینجا هست، یعنی که ما میتونیم تو قسمت کامپوزیت بتونیم یه ویو داشته باشیم. من قبلا راجع به همین نوت ها گفتم، فقط الان ما میخوایم گلیر رو اضافه کنیم، پس دقت کنید که به همین فورگراندی که اینجا وجود داره و مربوط میشه به بخش مدلی سه‌بعدیتون توی بلندر، پس من شیفت ای رو میزنم و از این قسمت گلیر رو سرچ میکنم، اینو وارد میکنم و وصل کنم به نود بین، ببینید روشن شد درخشنده شد، نود بین چی؟ آلفا اوور و همین رندر لیری که اینجا وجود داره و از این قسمت شما باید تنظیمش کنید. خب من اینو میذارم معمولا روی، نمیدونم این بود یا نه این بود، فوک گلو بود. آره این بهتری میشه، جلوه خیلی بهتری میده و هرچی این سایزش بیشتر باشه درخشندگیش بالاتر. ببین الان من گذاشتم روی 6 کمتره، این هرچی بالاتر باشه درخشندگیش بیشتر میشه. این قسمت میکسی که اینجا وجود داره باز میتونید کنترلش کنید که و این قسمت مربوط میشه به کوالیتیش، کیفیتش میخواد بیشتر باشه روی های میذارید و در نهایت رندری که میخواید بگیرید با کیفیت بهتری میشه انجامش داد. خب الان من یه رندر ایمیج بگیرم، ببینید این تا اینجا رندر رو میگیره و در نهایت میشه این و همونطور که میبینید تمامی مدل هامون اگه تنظیم کرده باشید که چراغ داشته باشه و میخواد که درخشنده باشه، هرچی مدل توی صحنه‌تون هست نورانی میشه. خب اینو رو هم گفتم و راجع به رندرش هم که قبلا بهتون گفتم، من مثلا اینو گذاشتم روی 16 تیک موشن بلور هم زدم، روی سایکل هست، از اینجا رندر انیمیشن که از این قسمت هم تعیین میکنه که توی چه فولدری باشه، از چه فریمی آغاز بشه و تا چه فریمی تموم بشه، دیگه چیز دیگه نداره. روی PNG هم هست و اوکیه. خب از قسمت پروژکت من دوبار کلیک میکنم و اول ویدیو رو وارد میکنم. خب ویدیو من اینو من وارد میکنم، همون 34 ثانیه است. نه این بعد روی آف باشه. خب ما خروجی که از بلندر میگیریم به صورت عکس دیگه، PNG سیکونس بهش میگن و دوباره از همینجا من دوبار کلیک میکنم. خب یه دونه که اینه، کجا رفتش اینا. خب برم اینجا پلی رو که بزنم
یه دونه قرار بود اینو رندر بگیرم و این میره تا اینتا. یه دونه هم که اون دو تا سفینه که نزدیک به اینجا بودن، فکر کنم 3 تا سفینه این هستش. این رو هم میندازم روی لایه بالایی. به این شکل ما اینا رو داریم. ببین مثلا یه کاری که میتونم انجام بدم، اول اینکه از قسمت افکت و پریست من اینجا لومیتر کالر رو سرچ میکنم و از تنظیمات این قسمت میتونم مثلا نور و رنگش رو از این قسمت تنظیم کنم. مثلا رنگش یه خورده برم سمت زردی. و یه کار دیگه که میشه انجام داد، از قسمت اوپاسیتی اینجا میشه یه خورده مقدار این قسمت رو هم کمتر کرد تا همونطور که گفتم یه حالت مه‌آلود رو هم داشته باشه چون دورترین. یه چیز دیگه هم که هست، توی اول ویدیو اگه دقت کرده باشه دیگه نور زیادی هم این قسمت اول میزنه از این سفینه. من این کار رو با الان بهتون میگم با کدوم پلاگین یا افتر افکت انجام دادم، با ویدیو کوپایلت و اپتیکال فلیر. من با کمک این قسمت مثلا از قسمت آپشن دقیقا یادم نیست از کدومی که از اینا بود، ولی اینجا پریست های مختلف و آماده ای داره. از اینجا من اینو میارم و مثلا روی اسکرین میذارم و این قسمت رو میارم روی این ناحیه قرارش میدم و از همین دوباره کنترل سی کنترل وی میگیرم و این رو جابجا میکنم، مثلا روی این قسمت باشه و روی این قسمت و مطابق با حرکت سفینه‌ای که اینجا وجود داره با کمک همین کی فریمایی که اینجا هست تا یه جا میاد و اون مقدار روشنیش نورانی بودنش رو کم و زیاد میکنم. با این تکنیک ها هم شما میتونید این کارا رو انجام بدید که در نهایت میشه خروجی کلیش هم میشه این یه خورده تنظیم نور و رنگ میمونه و اینم تو پریمیر اگه باش کار کرده باشید میتونید انجامش بدید. یه لرزش دوربینی هم اینجا وجود داره. این رو هم من شیک اینجا فکر میکنم سرچ کرده بودم. آره با یکی از پلاگینایی که اینجا هست، فکر میکنم RG یونیورس باشه، نمیدونم، با کمک اینا هم میتونید یه حالت مثلا دیدید سفینه از بغل دوربین رد میشه یا کلا یه شیئی یه جنگنده‌ای که رد میشه یه لرزشی داره. با کمک یه سری از این پلاگینا که شیک و اینا هستش میتونید این کارا رو انجام بدید. توی بلندر هم میشه ولی من آوردم توی افتر افکت انجام دادم. در کل همین بود. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و تو قسمت کامنت نظرتون بنویسید. برای دیدن آموزشی بیشتر به کانال سر بزنید و سابسکرایب